دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که پر انرژی و شاد باشید. اینجا محدوده میدون 7 حوض و منطقه 8 تهرانه که یکی از بازارهای شرق تهران محسوب میشه. بخش اصلی بازار در خیابان آیت قرار داره و شامل فروشگاه‌های زیادی میشه که کالاهای متنوعی رو با قیمت‌های مناسب عرضه میکنن. قیمت پایین محصولات یکی از دلایل محبوبیت این بازار بین مردم شهره. اینجا برای خرید پوشاک خیلی مناسبه و در کنارش هم رستوران‌ها و کافی شاپ‌های زیادی وجود داره که میتونید در کنار خرید از تنوع غذاها لذت ببرید. بهترین راه دسترسی به این خیابون استفاده از مترو، اتوبوس و ایستگاه مترو سرسبز در کنار این بازار قرار داره. اتوبوس‌های تندرو خط علم و صنعت خاوران هم از این خیابون عبور می‌کنن. اگه دنبال فضاهای لوکستر هستید میتونید به مرکز خرید 7 سنتر یا امرالد استار برید که فروشگاه ها و فودکورت جدیدتری دارن و فضای خوبی برای تفریح و استراحته. دوستای عزیزم، اگه سوالی در مورد اینجا داشتید حتما تو قسمت کامنت ها از من بپرسید و اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید. بریم که ادامه ویدیو رو با هم تماشا کنیم. کتونی سور زنونه مهندسی صندل بود. بامبه خالص دلگو بندار الان سری شاه
Gabriel? شماره 400.
بیلیارد گیم‌نت مختلف. همین رقم همین مدل عرض شده بیاد آخر. دوستای عزیزم، ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید و با من قدم زدید. از حمایت هاتون ممنونم و تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید.